چند شبها خواب را گشتی اسیر، یک شب بیدار شو دولت بگیر. بر امید راه بالا کن قیام، همچو شمع پیش محراب ای غلام. لب فرو بند از طعام و از شراب، سوی خوان آسمانی کن شتاب. مولانا جلال الدین بلخی. مبارک باد آمد ماه روزه، رهت خوش باد ای همراه روزه. شدم بر بام تا مه را ببینم، که بودم من به جان دلخواه روزه. مسلمانان سرم مست است آن روز، زهی اقبال و بخت و جاه روزه. بدان مه ره برد آن کس که آید، در این مه خوش به خرمنگاه روزه. دعاها اندر این مه مستجاب است، فلک ها را بدرد آه روزه. مولانا جلال الدین بلخی. بربند دهان از نان کامد شکری روزه، دیدی هنری روزه بینگر هنری روزه. گر روزه ضرر دارد صد گونه هنر دارد، سودای دیگر دارد سودای سری روزه. باریک کند گردن ایمن کند از مردن، تخمه اثری خوردن مستی اثری روزه. مولانا جلال الدین بلخی. مبارک باد آمد ماه روزه، رهت خوش باد ای همراه روزه. شدم بر بام تا مه را ببینم، که بودم من به جان دلخواه روزه. مسلمانان سرم مست است آن روز، زهی اقبال و بخت و جاه روزه. مولانا جلال الدین بلخی. شب قدرش 1000 ماه خداست، شب قدرش 1000 ماه خداست. گوش کن نکته پروریده شود، گر تکان خوری در آن یک شب، نخل عمر از گناه تکیده شود. محمد حسین شهریار. سایم بود آن که خاطر شاد کند، نه آن که بر روزه صرفه زاد کند. نان ده که از آن فریضه شد روزه به خلق، تا سیر هم از گرسنگان یاد کند. اهلی شیرازی. اندر رمضان خاک تو زر می گردد، چون سنگ که سرمه بسر می گردد. آن لقمه که خورده قذر می گردد، وان صبر که کرده نظر می گردد. مولانا جلال الدین بلخی. برق خاشاک گناه روزه تابستان است، دود این آتش جانسوز به از ریحانت. می توان یافت ز 30 پاره ماه رمضان، آنچه ز اسرار الهی همه در قرآن است. می کند روزه ماه رمضان عمر دراز، مد انعام در این دفتر و این دیوان است. صایب تبریزی.